سلام، من لیلا. شما رو هم امروز بیجه کباب چکنم ببینم شما رو خوش ایه یا نه. بیجه کباب خورشیه که از ترکیب سبزی و گوشت گوساله تهیه میشه. من 1 کیلو سبزی و سنا گوشتم هرچی خودم دوست دارم. اگه بیشتر تعداد میشی بیشتر و سنا کمتر کمتر. 4 تا پسر دارم. آقا بود، مردم امام بود. خلاصه تعداد من زیاد بود، زیاد چا بودیم نشان در سبزی فکریم چه بودیم مقدار من نیم. من سالتم طرفای پاشکی دید قومه لاجان همین ما اشپز کل بود محلی. لیلا خانم بعد از اینکه جعفری و گشنیزها رو پاک کرد میشوره و میذاره تا آبش بره. حالا نوبت خورد کردن گوشته. موقع گوشت ارزم 25 تومن بود، 20 تومن بود. زحمه تعب زنیه ولی سبزی‌ها بعد از خورد شدن همراه گوشت توی گمش ریخته میشن و ادویه‌های لازم رو بهشون میزنه. در این مرحله بعد از افزودن روغن حدود نیم ساعت تفت داده میشه. حالا نوبت پیازه. یه پیاز که نگینی خورد بشه و به خورش اضافه بشه. الان 2 قاشق آبغوره بهش میزنه. حالا وقت اضافه شدن آبه. سبزی مقدار گوشت. بعد از این بین 2 تا 3 ساعت با هم میپزن تا جا بیفته. تو
میجاز تو وان خدا اینو بناو یه چالیه بون خوش خیال بیار باشه سفره بنای مگه اونا نداری سفره بنی دیا آقای دولتو ما عدد درجه شب نار ایدن خیال بشکنی بایی سفره بخور من ندارم زیاد خیال بخورم من چون دیر میدندم اجازه نده به نظر میاد دیگه خورش آماده است. اگه عاشقانه بالا نمیارم شو بیارم دست شما بفرمایید نه اگر از تماشای این ویدیو لذت بردید لایک کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید.